خب با سلام و وقت بخیر، امیدوارم که خوب و سلامت باشید. فصل هفتم درس رو شروع میکنیم که مربوط هست به طراحی تیر تحت برش. خب ما تو فصلهای قبلی بحث خمش رو دنبال کردیم و گفتیم تیر باید گونه‌ای طراحی بشه که در واقع موقع شکستش یه گسیختگی نرم داشته باشه، آلارم بده، بتونن ساکنینی که حالا داخل اون ساختمان هستن فرصت لازم رو واسه نجات جانشون داشته باشه. بحث رو ادامه میدیم با برش. به این لحاظ مهم هست که اگر ما تیر رو برای برش طراحی نکنیم، چه بسا این تیر در حقیقت باز هم گسیختگی طوری داشته باشه. من کلیت داستان رو به این شکل میخوام خدمتتون عرض کنم که ما تیر رو اول برای خمش طراحی میکنیم، یعنی ابعادش و همینطور سایز میلگردهای طولی یا میلگردهای خمشی مشخص میشن. مرحله بعد میایم سراغ برش که در حقیقت اضافه کردن یه سری میلگرد هست در جهت عمود بر راستای محور اون تیر که بهش میگن میلگرد برشی یا فولاد عرضی یا خامود. همین این اسما یه معنی رو میده. حالا برای اینکه عرض کنم که رفتار یه تیر تحت برش و شکست برشی رو ببینید، یه ویدئویی هست که با هم میبینیم الان. This video shows a reinforced concrete beam containing no shear links being tested in bending. خب همونطور که اشاره کرد، در واقع این تیر ما ببینید نوشته نو شیر لینک، در واقع آرماتور برشی نداره. میخواد ببینه اگر تیر آرماتور برشی نداشته باشه چه اتفاقی واسش میفته. The specimen is made from concrete containing regular Portland. خب این کراس سکشن ما هست، یه تیر 63 میل در 130 میل هست. این جزئیات میلگردهای طولی، این میلگردها طولی هستند و اینا در واقع هم میلگردهای عرضی یا خاموت ها هستن. این هم مشخصات در واقع فولادمون، این هم مشخصات بتونمون و حالا بقیه پارامترهایی که هستش. Cement. The rebar is regular reinforcing steel. The loading diagram shows the beam being subject to 4-point bending. The testing rig is now starting to apply vertical loads to the specimen and the beam. دو تا نیرو در واقع به این شکل داره بار وارد میکنه و خب اینم که تکیهگاه، در واقع مدل یه تیر یه همچین وضعیتی هست، داره بار رو اعمال میکنه. شما اگر دقت کنید حالا خواهیم دید که اولا که دیاگرام برش این رو اگه من بخوام رسم کنم، اینجا شما برش ماکسیموم رو دارید، لیه ماکسیموم اینجا اتفاق میفته. حالا پس احتمالا نقطه ضعفش همینجا خواهد بود دیگه، یعنی اگه بخواد بشکنه همین اطراف تکیهگاه ها خواهد بود شکستش. Beam starts to deflect. Then quite suddenly we have an explosive failure near a support. This is what we call a shear failure, and it is something that we always want to avoid. If we
حالا از یه فاصله نزدیکتر ببینید اینجاها تقریبا از اینجاها شروع میکنه، با یه فاصله ای از این بر تکیهگاه شکست شروع میشه. Slow down the footage. Here is that failure again. از اینجا Look how sudden it is. Now remember, this is a beam in which we have left out the shear reinforcement, and this is the consequence. The graph initially shows a linear relationship between applied load and vertical displacement at midspan, and then all of a sudden there is that brittle shear failure. Remember how sudden it is, and ensure that you avoid the possibility of such failure in practice. خب پس دیدین که اگر در واقع خاموت کافی یا میلگرد برشی کافی نداشته باشیم در اطراف تکیهگاه ها که برش ماکسیموم هست و یه ذره جلوتر از تکیهگاه بود، اونجا نقطه ضعف اون تیر خواهد بود و شکستش هم دیدید یه شکست ناگهانی و ترده. برای همین باید حتما این میلگردها تامین بشه. خب ما برای اینکه نقطه ضعف بتون رو توی برش تشخیص بدیم، کاری که میکنیم اینه که بریم دنبال اصلا نقطه ضعف خود بتون. ماهیت بتون نقطه ضعفش تو چیه؟ توی کشش هستی، درسته؟ ما اگر بتونیم تشخیص بدیم که الگوی گسترش ترک های برشیمون تو چه جهت و چه راستایی هست، خب خیلی راحت میتونیم با گذاشتن یه سری آرماتور از وقوع یا گسترش اون ترک ها جلوگیری کنیم. برای اینکه من الگوی گسترش ترک رو بتونم تشخیص بدم، کاری که میکنن اینه، شما تو درس مقاومت مساله حتما با دایره مو رو، نمیدونم این داستانهای وضعیت تنش آشنا هستید دیگه، استرس استیت ها یا وضعیت تنش که حتما تو درس مقاومت مساله خوندید. اینجا به کار اون میاد اون مباحث. یعنی چی؟ من یه ذره برم پایین‌تر. ببین من یه تیر دارم، یه تیر بتونی هست تحت یه بار گسترده یه نواخت قرار گرفته. کاری که میخوام بکنم اینه که میخوام جهت گسترش ترک ها رو تو موقعیت های مختلف به دست بیارم. خب چجوری به دست میارم؟ ببینید نکتهش اینه، میگه شما اگه میخواید جهت ترک رو به دست بیارید، جهت ترک به این شکل محاسبه میشه. میگه شما اول باید بیاید تنش های اصلی کششی رو به دست بیاری، راستاش رو، در واقع هم پرینسیپل استرس ها رو، تنش اصلی کششی رو باز تو درس مقاومت خوندید. تنش اصلی کششی رو حالا از دایره مور یا فرمول هر چی که هست به دست میارید. جهت رشد ترک میشود عمود بر راستای تنش کششی اصلی. این میشه نکته کلیدی. پس اگر من تمام هم و غمم رو بذارم واسه اینکه جهت تنش اصلی کششی رو به دست بیارم، دیگه تمامه. عمود بر اون میشه جهت گسترش ترک اون راستا داره حرکت میکنه، عمود بر. خب بسیار خوب. پس این مباحث دیگه تکراری این قسمتی الان میخوام بگم. حالا به عنوان نمونه نگاه کنید. من فرض کنید اینجا 3 تا المان، یعنی 3 تا که نه، چند تا، 2 3 5 و 2 7 تا المان گرفته با لیبل بندی های 1 و 2 و 3. اینا یعنی چی؟ ببینید لیبل 1 کجا انتخاب شده؟ اطراف تکیهگاه انتخاب شده. اطراف تکیهگاه یه تیر دو سر ساده تحت اثر بار گسترده نواخت، دیاگرام برش و لنگرش رو اگه رسم کنید میبینید که اطراف این تکیهگاه خمش صفر تقریبا و برش ماکسیموم هستش، درسته؟ این دیاگرام برشش دیگه. بعد پس یک معرف حالتیه که ما فقط صرفا برش داریم، یا به عبارتی برش خالص رو داریم. حالا اینجا چرا برش خالصه؟ توی وضعیت یکی که اینجا توی این قسمت دارید ملاحظه می‌فرمایید. خب شما اگه باز تو درس مقاومت مساله توزیع تنش برشی یه مقطع مستطیلی رو اگر برید
در واقع بررسی بکنید میبینید توزیع در واقع برشتون توزیع برشیتون به این شکله. اینجوری از بالا صفر شروع میشه، این وسط ماکسیموم هست و دوباره باز میرسه به صفرش. درسته؟ تغییرات تنش خمشی چجوری؟ دیگه فصل قبل خوندیم دیگه. تغییرات تنش خمشی در ارتفاع یه حالت پروانه‌ای داره که در واقع در محل تار خنثی تنشمون چقدره؟ صفر دیگه. درسته؟ ببینید وقتی تنش خمشی صفر هست، تنش برشی ماکسیموم هست، این دوباره میشه همون وضعیت المان شماره 1 دیگه. درسته؟ المان شماره 1 یعنی حالتی که ما فقط برش داریم و خمش نداریم. دقیقاً همین اتفاق افتاد. ببینید برش داریم و خمشمون صفره. المان شماره 3 حالتی هست که برعکس خمش داریم برش نداریم. شما اگر در واقع دیاگرام خمش رو باز رسم کنید، دیاگرام لنگر رو ببینید، اینجا خمشمون ماکسیموم هست، برشمون چقدر تو وسط تیر؟ تو وسط تیر برشمون ببینید صفره. پس حالت 3 خمش داریم برش نداریم. خب فکر کنید چرا اینجا 3 هست؟ چرا اینجا 3 هست؟ با اینکه اینجا تو دیاگرام ما هم خمش داریم و هم برش داریم دیگه تو این نقطه. پس چرا اینجا 3 هست؟ ببینید این به خاطر توزیع تنشش دیگه. اینجا برعکس نگاه کنید، اینجا برش صفر هست ولی خمش چیه؟ خمش داریم. پس میشه باز هم وضعیت شماره 3 1 3. اینا حالتهای حدی هستن. برش داریم خمش نداریم. 3 خمش داریم برش نداریم. و حالت 2 هم که حالت بینابین هست دیگه. بینابین 1 و 2 هست. خب حالا که با 1 و 2 و 3 آشنا شدیم، من میام برمیگردم. حالت 1 حالت برش خالص بود. نکته کلیدی چی بود؟ نکته کلیدی این بود که من برم جهت تنش‌های اصلی کششی رو به دست بیارم. خب میدونید دی از دایره مر 90 درجه رو دایره مر به چرخید. حالا با توجه به این اگه دایره مر اینو بخوام بکشم یه همچین وضعیتی خواهد داشت. من اگه 90 درجه رو دایره مر بچرخم یا به عبارتی 45 درجه المان رو بچرخونم، میتونم به جهت‌های اصلی برسم. اینا رو اگه یادتون رفته حتما برگردید تو کتاب مقاومتتون، خیلی مهم هست. خیلی خب این میشه جهت در واقع تنش اصلی کششیم تو این راستا. دنبال این بودم. ببینید خودتون حس کنید، فرض کنید یه بتونه، دو طرف اینو بکشید، ترکه تو این راستا در راستای عمود بر اون شروع میکنه به حرکت. پس من انتظار دارم در محل یک ترک های من این شکلی ببینید به صورت 45 درجه این شکلی در واقع رشد کنن یا گسترش پیدا کنن. خب 3 چی هست؟ 3 وضعیت که شما فقط تو وضعیت 3 نگاه کنید. تو وضعیت 3 مثلا فقط شما کشش دارید، این تار پایینی تحت کشش خالص هست یا به عبارت کشش ناشی از خمشه، چون خمش اون خالصه. اینجا دوباره اگر طبق همون اصول مواد مساله بیاید جهت تنش‌های اصلی کششی رو به دست بیارید، ببینید جهت کششتون میشه تو این راستا افقی هست و در واقع عمود بر اون میشه تو این راستا. پس من انتظار دارم در المان شماره 3 ترک های من به صورت قائم رشد کنن. توی 1 45 درجه است، توی 3 قائمه، توی 2 یه چیزی بین 45 و 90 درجه است دیگه، بینابین هست. که الان شما نگاه کنید تو این شکل دقیقا این بحثا رو دارید میبینید. وسط تقریبا قائم داره میره، المان شماره 1 45 درجه داره میره و باز این پایین نگاه کنید، این پایین 3 بود تقریبا قائم داره میره، اون بالا که 1 بود 45 درجه است، بینشون بین قائم و 45
اینجوری به صورت یه حالت خم مثلا داره میره جلو. این میگن ترک برشی، ترک خمشی و ترک ترکیبی خمشی برشی. این بحثای گفتم بسیار بسیار مهم هست که شما بتونید به عنوان یه مهندس تشخیص بدید الگوها و از روی ظاهر ترک بتونید ببینید که این تشخیص رو بدید که این ترک چه نوعی هست. خیلی مهم. خب بسیار خوب. حالا کاری که ما اینجا انجام میدیم اینه. ببینید من همین تیر رو اجازه ببرم توی پینت. من واسه این که جلوگیری کنم از رشد این ترک های برشی، حالا به صورت متقارن از این طرف و این طرف داره پیش میره، مثلا بذارید من چند تا ترک دیگه هم همینجوری بکشم. خب برای اینکه جلوگیری کنم از رشد این ترک ها باید یه سری میلگرد تو این راستای ارضی در محور عمود بر محور این تیر قرار بدم. یعنی چی؟ یعنی این ترکه وقتی میخواد رشد پیدا کنه به محض اینکه برخورد میکنه به این میلگرد دیگه جلوی این رشدش گرفته میشه. اینم همینطور، اینم همینطور. به اینم میگن خاموت یا در واقع میلگرد ارضی. که خب اگر یه شکل دیگه اینجا من دارم، ببینید یه تیر بتونی به این شکل در نظر بگیرید. این قرمزا میلگردای خمشی هستن که شما تو فصل خمش قبلا طراحی کردید. مثلا اینجا گفتید آقا 4 تا فی 20. اینایی که این دور قرار گرفتن در واقع میشن چی؟ میشن همین خاموت ها، بحث میلگردهای ارضی که اینجا عرض کردم خدمتتون، که از بغل نگاه کنید یه مش خط اینجوری میبینید دیگه، ولی خب در واقع این به این شکلی نمای سه‌بعدیش اگه نگاه کنید به این شکل هست که اگه باز زوم کنم اینجا مقطع تیر بتونیتون قبلا شما یه تیر مستطیلی داشتید، این قرمزا آرماتورهای خمشیتون بودن، الان دیگه یه خاموت هم اضافه میشه که میاد دور اینا قرار میگیره و در واقع همین بهش فولادهای ارضی گفته میشه. هدفمون تو این فصل اینه که اولا قطر این خاموت ها رو بگیم چقدر، مثلا فی چنده، فی 20، فی 14، فی 8، فی 10. ثانیاً فواصل اینها چقدر هست. این دوتا کار رو اگر انجام بدیم در واقع این فصل 7 رو کامل کردیم. خب یه سری بحث های دیگه رو بحث شکست هست که حالا خیلی مورد بحث ما نیست. اجازه بدید من ببینم این صفحاتش به هم خورده. الان 336 رفت 364. خب من ویدیو رو اینجا متوقف میکنم به خاطر اینکه الان این اسکنی که من دارم این مقدار به هم ریخته است. 336 و 335 من توی ویدیو جدید در واقع ادامه بحث رو دنبال خواهم کرد.